برنامه را با چند خبر کوتاه پی می‌گیریم. به گزارش رویترز، پس از انفجار بمبی که در جریان مراسم عبادت کاتولیک در جنوب فیلیپین رخ داد، ارتش در حالت آماده باش قرار گرفت. ارتش این حمله را به گروه تندرو سنی داعش نسبت داده است. هنوز از تعداد تلفات و مجروحان این حادثه اطلاعی در دست نیست. این انفجار در شهر ماراوی سیتی در جنوب فیلیپین رخ داده است. ماراوی همان شهری است که در سال 2017 به مدت 5 ماه در اشغال تروریست‌های داعشی قرار گرفت. ارتش فیلیپین روز جمعه با حمله به برخی مراکز در این شهر 11 تروریست داعشی را از پای درآورده بود. یک زمین لرزه بامداد روز یک شنبه 12 آذر بخش‌هایی از استان بدخشان و شمال افغانستان را تکان داده است. سازمان زمینشناسی آمریکا بزرگی این زمین لرزه را 4.1 ریشتر اعلام کرده است. مرکز این زمین لرزه منطقه هندوکش اعلام شده است. بر پایه اطلاعات سازمان زمینشناسی آمریکا، زلزله بخش‌هایی از تاجیکستان و پاکستان را نیز لرزانده است. تا کنون از خسارت احتمالی ناشی از این زمین لرزه اطلاعاتی در دست نیست. زلزله‌ای با قدرت حداقل 7.5 ریشتر اواخر روز شنبه جزیره مینداناو در جنوب فیلیپین را لرزاند و به دنبال آن دستور تخلیه برخی مناطق و سواحل جنوب غربی ژاپن به دلیل هشدار وقوع سونامی صادر شد. فیلیپین اعلام کرد که انتظار خسارت‌های قابل توجهی از این زمین لرزه دارد و در عین حال نسبت به پس لرزه‌ها هشدار داد. رئیس پلیس محلی شهر ساحلی هیناتوان در نزدیکی مرکز زمین لرزه گفت برق از زمان وقوع زلزله قطع شده است، اما هنوز هیچ تلفات یا خساراتی گزارش نشده است. فیلیپین در حلقه آتش در حوزه اقیانوس آرام واقع شده و از جمله کشورهایی است که در معرض حرکات لرزه‌ای زیادی قرار می‌گیرد. وزارت کشور کنیا از افزایش تعداد کشته شدگان سیل در این کشور به 136 نفر خبر داد. بر اساس این گزارش، تعداد خانواده‌های آواره روز جمعه به 92432 خانواده رسیده که شامل 462160 نفر می‌شود. سیل ناگهانی در منطقه شمال شرق کشور کنیا همچنین جاده‌های اصلی شهرهای سیل زده و روستاها را مسدود کرده است. جاری شدن سیل علاوه بر مناطق مسکونی، مزارع، دام‌ها و مراکز کشاورزی کنیا را تحت تاثیر قرار داده و در پی این حادثه زمین‌های کشاورزی زیر آب رفته و شیوع بیماری‌های زاتوریه در حال گسترش است. سازمان ملل متحد ضمن اشاره به اینکه حدود 600 هزار نفر به دلیل سیلاب‌های شدید در اتیوپی آواره شده‌اند اعلام کرد، در نتیجه این فاجعه طبیعی موارد ابتلا به بیماری وبا در این کشور نیز افزایش یافته است. اخبار دریافتی حکایت از گریختن ده‌ها هزار نفر از خانه و کاشانه خود به دلیل تشدید درگیری‌ها در ایالت راخین میانمار دارد. در پی تشدید درگیری بین جنگجویان قومی ارتش آراکان و نیروهای نظامی در ایالت راخین در غرب میانمار، ده‌ها هزار نفر از روستاییان از 4 شهر اصلی این کشور گریختند و نیروهای نظامی اکنون با توپخانه سنگین برخی از شهرها را گلوله باران می‌کنند. دفتر هماهنگی امور بشردوستانه سازمان ملل اعلام کرد که حدود 500 هزار نفر از پایان ماه اکتبر از خانه‌های خود در میانمار آواره شدند. سازمان ملل همچنین خواستار تزریق فوری بودجه برای فعال کردن گروه‌های کمک رسانی برای پاسخگویی به بحران فرآیند انسانی شد.